الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت با رحم. والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. قسم به روشنایی چاشتگاهان و به شب هنگامی که آرام گیرد که پروردگارت تو را ترک نکرده و بر تو خشم نگرفته است. وللآخرة خیر لك من الاولی. و بیگمان برای تو آخرت از دنیا بهتر است. ولسوف یعطیک ربک فترضی. و به زودی پروردگارت به تو چیزی را عنایت می کند که خوشنود شوی. الم یجدک یتیما فآوی ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر. آیا تو را یتیم نیافت و برای تو پناه داد و تو را سرگردان یعنی بی اطلاع از احکام شریعت یافت و رهیاب ساخت و تو را نیازمند یافت و بی نیاز گردانید، پس بر یتیم قهر مکن. و اما السائل فلا تنهر و اما بنعمت ربک فحدث. و بر سائل بانگ مزن و نعمت پروردگارت را بیان کن، یعنی آن را به دسترس همگان قرار